میخونم خطت مثل خودم. آره HaftHoz منطقه زیبا است، من HaftHoz را دوست دارم. باشه برو جایزت هم از HaftHoz بگی. آره بود حوز، برو حوز شیشم جایزه میده. فامیلین ابراهیمیه، دست در اینو داشته باشه. ولی جالبه خدا بگه. آره نوشته امیر عباس، اسمم فامیلم ابراهیم، اینو میخوام. آره باشی یا آره. خب درود بر شما یا خدا. سلام. اینو ببرید داروخونه، راحت کلی دارو میده. همینجوری نوشتی ها. باز هم رسیدن. آقای نوروزی از بیا بریم حرمه دارم. درود بر شما. آقای مهندس کجا تشریف داریم؟ آقای مهندس آروزاده تشریف بیارم. آقا درود بر شما، دم شما گرم. یک شخصیت دوست داشتنی 66 ساله، مرسی که تو مسابقه شرکت کردید، لطف کردید، حرف بنده حقی رو اهمیت دادید و نوشتید. ساله شما. آقای مهندس کجا تشریف دارن؟ درود بر شما. نه بیا شما بیا نمایان. آقا در مسابقه‌مون تقدیر و تشکر ویژه از مدیر و کارکنان داشتن، جای جایزه داره، از همه تشکر کردن. آره با سن 66 سال یه جایزه خوشمزه بهشون تقدیم کنید. بفرمایید آقای نوروزی. درود بر شما، فوق‌العاده بود، خیلی ممنونم. بریم سراغ شهر مسابقه بچه‌ها رو بریم برای بچه‌ها. آها بریم سراغ آتش‌بازی ببینیم چی به چیه. سرزمین سفری در شهری HaftHoz دیداری عزیزم مهندس در کنارشون هم میخواد جایزه رو بگیرن. خونه یه چیزی نیست چی شد؟ سرگشان بشم خوشگیر درجه ایست جناب آقای اکبر برمونی درسته؟ خب نگرد آموزی بود این دست قشنگ بفرد عقب عالی بودی
خدایش تو برنده ای. عالی بودی عالی بودی. تموم شد. حلال واری میکنه، یعنی پول گرفته تا بیخ میره دیگه. آره بلش کن، الان حساب نداره، الان خودزنی میکنه. آره ببین تموم شد. من عذرخواهی میکنم منگل، تموم شد. خب بریم سراغ برنده. برای هر کسی بیشتر دست بزنید برنده. اول برای دلغک دست بزنید. خود دیگه برنده ای تموم شد. براتون میدونستم. نه کوله پشتی چه شام، کوله پشتی همش میخواد. خوره کوله پشتیه. برای نفر اول دست بزنید من ببینم چه دسته چه جوریه. یه برو اون بابا بزن. خوشش اومده. اینجا. نفر دوم خدای بگردم. احترام این شیکم رو نگر می داشتید لابا. قرمز رو تشویق کنید. بیشتر شد. شکر کردی، بد خوندی. غیر اومدی دیگه. گفتم کفتر پر نده به